الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون آرزوی خیر و سعادت و موفقیت میکنم و سلامتی همیشگی. ما در جستجوی گنج دیگری هستیم و اون گنجی رو که ما هفته گذشته شروع کردیم بحث استماع و انصات هست. گوش فرادادن و سکوت کردن برای شنیدن حرف طرف مقابل. ابتداءً در مورد دین گفتیم و در مورد گوش دادن به قرآن کریم، ولی این مقاله و این مقوله در واقع تنها خاص قرآن نیست، بلکه شما هر حرفی رو بخواید بفهمی و هر تعامل درست و هر مذاکره و گفتگو و بحثی که میخواید نتیجه مثبتی ازش بگیری اینه که انصات کنی و گوش فرا بدی. خیلی از مردم نیاز دارن به این کسی که به حرفاشون گوش بده و در یکی از تاکتیک های فروشندگی میگویند که اونایی که بازاریابن فروشنده هستن میگه به مشتریت گوش بده، بذار اون حرف بزنه، زیاد حرف نزن، بلکه گوش بده. اون خیلی حرفا رو که میزنه خودش راهگشا هست که بتونه وقتی که میبینه که تو خوب بهش گوش میدی، بعد اون چیزی که میخواد رو در حرفای تو دریافت میکند، مشتری خوبی خواهد بود. و همچنین در همه گفتگوها کسی که طالب علم است اگر مهارت گوش دادن رو یاد بگیرد، نتایج بسیار مطلوبی رو از علمش خواهد گرفت و علم رو خوب دریافت خواهد کرد. این یک مهارت هست و این مهارت رو به درستی یاد بگیرید. در اینجا میخوام اشاراتی داشته باشم به گفته بعضی از اهل علم. بحث بسیار نفیسی از ابن القیم هست که میفرماید معنی السماع، قال علامه ابن القیم فی معنی السماع اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا. السماع میگه السماع اصل العقل، میگه گوش فرا دادن اصل و اساس تعقل کردنه، عقل به خرج دادن در گوش دادنه. بعد میفرماد و اساس الایمان الذي ان بنا علیه، میگه همچنین گوش فرا دادن اساس و پایه ایمانی است که بر اون مبتنی شده است. یعنی ایمان بر گوش دادن مبتنی شده. شما باید گوش فرا بدید با آیات قرآن کریم، نه بشنوید بلکه گوش فرا بدید همراه با حضور قلب و تدبر. و هو رائده، میگه پیش قراول ایمان، پرچمدار ایمان گوش دادن. و جلیسه و وزیره، میگه گوش فرا دادن همنشین و وزیر ایمانه. ولكن الشأن كل الشأن في المسموع، اما شأن و جایگاه و مقام حقیقی مال اون چیزیست که میشنوی، چون باید اون رو بشنوی تا بتونی، اگر اهمیت داشته باشه باید اون رو به خوبی بشنوی. و فیه خبط الناس و اختلافهم، و در همین جاست که مردم یا خطا می روند و اشتباه می کنند و اختلاف می کنند. اگر درست گوش بدن به اتحاد خواهند رسید، ولی چون درست گوش فرا نمی دهند فقط میشنوند، اختلافات است. و غلط من غلط، میگه خیلی هم دچار غلط و اشتباه شدن به خاطر اینکه درست گوش نمیدن. میگه حقیقت السماع تنبیه القلب على معانی المسموع، حقیقت گوش فرا دادن این که دلت بیدار باشه از این که اون چیزی که میشنوی چیه، متنبه باشی از شنیدن چیزی که هست. و تحریکه عنها، و اینه که حرکت دلت همراه با معنی است که از اونجا دریافت میکنی. میگه طلبا و هربا و حبا و بغضا، میگه شما وقتی که گوش فرا میدی به چیزی، به اون چیزی که میشنوی، نتیجه اون گوش فرا دادنت یا میشود طلب، اینکه اون رو میخوای، یا میشود هرب، یعنی از اون فرار میکنی، یا میشود دوست داشتن، اون رو دوست داری، یا میشود بغض، از اون بدت میاد. نتیجه گوش دادن اگه خوب گوش بدی، بدور از تعصب و بدور از هر بدی گوش بدی، حتما خواهانش خواهی بود. کلام حق رو میگم. و پس استماع کردن یک منزلت بسیار بزرگه، یک فضیلته
در واقع یک مهارت و فن که هر کسی این رو داشته باشه در همه میادین موفق میشه. در تعاملش با دیگران، در تعاملش با خودش، در تعاملش با قرآن، با سنت، با سیرت، با افکار مختلفی که تعامل داری و همچنین در تعاملت با مردمی که داری باشن هم نشین هستی. اگه بیشتر حرف بزنی به جای گوش دادن، بدان که انسان موفقی نخواهی بود. ولی اگه بیشتر گوش بدی، انسان موفقی هستی و مردم تو رو دوست دارن به خاطر اینکه به حرفاشون گوش میدی و ساکت هستی. اونایی که دارن حرف میزنن عمدتاً حرف زدن ها به خاطر اظهار قدرت شخص مقابله، بگه من سخنور خوبی هستم، من انسان آگاهی هستم، من انسان فهمیده‌ای هستم و خیلی از لقب هایی که شاید به خاطر ریا و به خاطر خودپسندی بیشتر حرفا رو میزنه و اجازه نمیده کسی حرف بزنه. هر جا که نشستن همه ی حرفا رو میزنه و نقطه ای رو برای طرف مقابل نمیذاره. ولی انسانی که داره استماع میکنه اظهار اخلاص خودش هست، چون وقتی که تو ساکتی مرتب داری گوش میدی، نه ریایی درش هست، نه خودنمایی درش هست، نه خودپسندی درش هست، نه غروری درش هست، نه فریبی درش هست، بلکه کل موضوع منحصر شده در اخلاص، در تعقل. لذا میگویند که انسانی که عاقله، اون عقلا کمتر حرف میزنن و بیشتر میشنوند، اما انسانهای کم خرد بیشتر حرف میزنن و کمتر گوش میدن و این رو معیار عاقلی، معیار دانایی دونستند. این معیار دانایی که این روز خیلی کمه. امروز همه میخوان بگن من آگاه ترم، در همه فنون حرف میزنن، در همه موارد حرف میزنن، مجلس رو به دست میگیرن و نوبت به هیچ کسی نمیدن. این گونه انسان ها کمبود دارن و مردمانی که دارن این رو میبینن حکم میکنن بر تیش او، حکم میکنن بر کم خردی و کم دانایی او. اما اونی که ساکت منتظر فرصتی بشه تا حرف مناسبی رو بزنه و سنجیده و مانند در انتخاب شده داره حرف میزنه بعد اینکه حرف همه رو شنید. و این از آداب بسیار مهمیه که باید از رسول الله علیه السلام یاد بگیریم. در ادامه ابن قیم میگوید که فهو السماع الذی مدحه الله فی کتابه. سماع اون چیزی که خدا در کتاب اون رو مدح کرده، گفته فرموده چیز خوبیه. و امر به، دستور داده به گوش داد، فرا دادن. و اثنا علیه، اون رو مدح کرده است. و اثنا علی اصحابه، و ستوده است کسانی که انسانهایی هستند که گوش میدهند. و ذم المعرضین عنه، و همچنین در مقابل کسانی که معرضن، روی گردانن از گوش فرا دادن، از استماع روی گردانن، اینها رو مذمت کرده از خداوند. و حتی لعنهم، اونها رو لعنت فرستاده. و جعلهم اضل من الانعام سبیلا، حتی اونها رو گفته که از حیوانات هم گمراه ترن، راه رو بیشتر گم کردن. واقعیت امر اینه که اونی که گوش فرا نمیده راه رو گم کرده. حالا شما یا در سطح بالای اون رو نگاه کنید در بحث ایمان و کفر، یا در سطح پایینی در تعامل و روابط بین انسان ها. اون انسانی که گوش نمیده، اصلا گوش به حرفای طرف مقابل نمیده، مرتب حرف میزنه، در نتیجه راه رو گم کرده، تشخیصش غلط میشه، برخوردش غلط میشه، حرف غلط خواهد زد و تصمیم گیری ها و انتخابش انتخاب نادرستی خواهد بود. و اما اون کسی که گوش فرا میده به طرف مقابل و همه حرفاش رو میشنوه، دقیقاً راه هدایت رو میابه و بعد از اون تصرفش درسته. همه حرف رو شنیده، اگر اون وقت اومد جواب داد یا تصمیمی گرفت یا برنامه‌ای داشت، میدونه چگونه تصمیم بگیره، چگونه برنامه بذاره، چگونه جواب بده و جوابش میشود جواب سنجیده، دیدش باز خواهد بود، طرف مقابل رو خواهد شناخت و میدونه چه دردهایی داره، چه دغدغه‌هایی داره، چه خواسته هایی داره و به دنبال چی هست.
لذا بحث این موضوع بحثی است بسیار مهم و در واقع هر کسی که این صفت استماع و گوش فرا دادن رو و انصات رو داشته باشه انسان موفقی هست. ببینید خداوند چه میفرماید در مورد کسانی که اهل آتش جهنمن. به اونایی که در چه میگن؟ میگن قالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعیر. ببینید چقدر مهمه. این رو در سوره تبارک است، در سوره ملک این رو میفرماید قالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعیر. میگه اگر گوش فرا میدادیم و تعقل میکردیم الان امروز از جمله اصحاب نار، اصحاب آتش نبودیم، جزو جهنمی ها نبودیم، جزو اونایی نبودیم که مستحق عذابند. این اعترافی است که اهل یعنی مستحقین عذاب جهنم این رو میگویند. و قالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعیر. پس استماع کردن نقطه اول، همونطوری که ابن القیم گفت عقل کلا در استماعه. لو كنا نسمع او نعقل، استماع و در واقع تعقل کردن از یک اساسن یا پایه تعقل استماع و گوش فرا دادن. لذا این که میبینیم میفرماید که و هو سماع آیاته المتلوه، یعنی گوش فرا میدادیم با آیات قرآن کریم التي انزلها علی رسوله، بر پیامبر نازل کرده بود، ایمان می آوردیم. نتیجه استماعمون ایمان بود و نتیجه ایمان هم این بود که به جای اینکه اصحاب السعیر باشند اصحاب الجنه می شدن. پس اینجاست که میگه فهذا السماع اساس الایمان الذي يقوم عليه بناؤه. میگه این سماع و این استماع کردن و گوش فرا دادن اساس ایمان آوردن و ایمانی که همه چیزهای دیگه بر اون بنا شده. و میگه میفرماید و هو علی ثلاثه انواع. میگه استماع سه نوعه. میگه یکی سماع و ادراک، اینه که انسان گوش فرا بده و درک کنه. میگه که ادراک بحاسه الاذن و سماع فهم و عقل و سماع فهم و اجابه. میگه که گوش دادن درک کردنه، میشنوی این که بفهمی چی گفت طرف مقابل، درک کنی. دوم گوش دادن فهم و عقله، یعنی استماعی برای فهمیدن واقع، تنها درک کردن نه. مثلا درک کردن اینه معنیش که شما شنیدی که یکی داد میزنه اما چه میگه نمیدونی ولی شنیدی. این کار گوشه. گوش ما همه چی داخلش میره. نشستی مثلا قرآن گذاشتم، قرآن رو میشنوی اما تدبر نمی کنی و استماع نمی کنی، فقط سماع می کنی. مرحله دوم استماع و فهمیدن و تعقله، یعنی چنان گوش میدی که دقت میکنی، حضور قلب داری و معانی اون رو میفهمی. بهش میگن سماع در واقع فهم و عقل. و سومین نوعا از استماع اجابت هست، یعنی اون چیزی رو که فهمیدی قبول میکنی و این اجابت میکنی و میپذیری. میگه هر سه اینها و ثلاثه فی القرآن، هر سه نوع اینها در قرآن کریم بحثش اومده. اما در مورد سماع ادراک که انسان بشنوه، اون آیه‌ای که در بحث مؤمنینی که از اهل جن بودند گفتند انا سمعنا قرآنا عجبا، میگه سمعنا قرآنا عجبا یهدی الی الرشد فآمنا به. میگه ما شنیدیم آیاتی از قرآن رو انسان رو هدایت میکند به رشد و صلاح و خیر، ما هم بهش ایمان آوردیم. این ایمان آوردن نتیجه اون سماعه. استماع کردن، گوش فرا بدهید، یاد بگیرید، تمرین کنید، کمتر حرف بزنید، بیشتر بشنوید. و سماع دوم که سماع فهم و عقله، میگه فهو المنفی عن اهل الاعراض والغفله. میگه این نوع گوش فرا دادن منتفی در حق کسانی که غافلن، اهل غفلت و نادانی هن و کسانی که روی گردانن از حق و حقیقت.
اونا منتفی در حقشون. اونی که غافله چنین صفتی رو نداره، یعنی استماع فهم نمیکنه، فقط میشنوه اما فهم و عقلی در کار نیست و اون رو نمیفهمه و اون رو تعقل نمیکنه. خداوند میفرماید فإنک لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء. میگه ای پیامبر تو نمیتونی پیامت رو به مرده برسونی و همچنین نمیشنود اون کسی که کر هست و توان شنیدن نداره. اینجا کنایه هست از این که اون کسی که معرض غافله، اون کسی که روی گردانه، مانند مرده است که نمیشنوه، او هم نمیشنوه، صدا رو میشنوه ولی جواب نمیده، یعنی استفاده نمیکنه، نمیفهمه این رو. و اما سماع قبول و اجابت کردن و پذیرفتن، در این آیه‌ای که خداوند از بندگان مؤمنش حرف میزند و میفرماید اونا گفتند سمعنا و اطعنا غفرانک ربنا، گفتند شنیدیم و اطاعت کردیم، پروردگار ما را ببخش. هم در سوره نور این اومده، هم در اواخر سوره بقره این آیات اومده است. مقصود از سماع کسانی که خواص هستند میگه والمقصود ان سماع خاصة الخاصة المقربين هو سماع القرآن باعتبار الثلاثه. اما سماعی که استماعی که خواص این رو دارند هر سه نوعش هست. اینجایی که قرآن کریم هم این که درک میکنن، هم میفهمند، هم تدبر میکنن، هم اجابت میکنن و همه اینها درش هست. گوش میده، معنی صدا رو میشنوه، آیات رو میشنوه، بعد اون رو فهم میکنه، تدبر میکنه، بعد اون رو میپذیره و به اون ایمان میاره. این در حق اهل ایمان هست که همه اینها رو دارن. میگه و کل سماع فی القرآن الكریم مدح الله اصحابه و اثنى علیهم و امر به اولیاءه هو السماع الاصل. این اصل و اساس. و اما نقاط مهمتری رو در باب اینکه مهارت استماع کردن و اولا چقدر مهمه و اهمیتش چقدر هست و باید چگونه به اون پرداخت، در برنامه دیگر به همین موضوع خواهیم پرداخت و این رو مورد بحث و بررسی قرار خواهیم داد و نقاط بسیار ضروری که کمک میکنه به تدبر قرآن کریم، کمک میکنه به فهم درست، باید درباره این موضوع بدانید و این رو درک کنید. لذا می رویم سراغ این موضوع در برنامه آینده. تا برنامه دیگر و فرصتی دیگر همه شما عزیزان رو به خدا بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.